أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أمير المؤمنان عليه الصلاة والسلام فرمايند: انتهزوا فرص الخير، فرصت های خوبی و نیکی کردن را غنیمت بشمارید. در جلسه پیش از این صحبت کردیم که ماه محرم فرصتی بسیار بزرگ و مهم است که خدای متعال در برابر انسانها قرار داده تا به اصلاح و ساختن دوباره شخصیت و انسانیتشون بپردازن. خدای متعال به انسان نیروی بزرگی داده که اگر این نیرو رو به کار بگیره، هیچ مانعی و هیچ سدی نمیتواند در مقابل او از انجام هدفش جلوگیری کند. امیر مؤمنان علیه السلام در شعری منصوب به ایشان میفرمایند: اتزعم انک جرم صغیر، فکر میکنی که تو موجود ناچیزی هستی، بیفایده هستی، بیثمری هستی؟ و فی کن دو العالم الاکبر، در حالی که همه نیروها و قدرتهایی که در این جهان هست به گونه ای در تو هم یافت میشود و تو آینه این جهان هستی به وسعت و فراخیش هستی. اگر انسان نیروی انسانیتش رو به کار بگیره، هر کار دشوار و مشکلی براش آسون میشه و هیچ چیزی نیست که در مقابل او غیر ممکن جلوه کند. همه چیز براش واقعا آب خوردن میشه، در صورتی که انسان از نیروی انسانیتش کمک بگیره و بهره ببره. دانش آموزی بسیار زرنگ و درس خون در اواخر و روزهای واپسین ایام درسی بود، طبیعیاً در مقطع اون هم بسیار مهم، حساس و سخت. در این مقاطع غالبا به دانش آموزا فشارهای زیادی میاد، خستگی، بیخوابی. از این رویشون توی یکی از کلاس‌های بسیار مهم و بسیار حساس خوابش رفت. معلم در اون کلاس در مورد مسئله‌ای صحبت می‌کرد که در اون رشته و فن هیچ کدام از علمای و دانشمندان این رشته نتونسته بودن حل کنند و در مقابلش زانوی عجز و ناتوانی خم کرده بودند. معلم توضیح میداد که از هر راهی که به ذهن برسه و ما بتوانیم برویم، این مسئله قابل حل نیست. لذا در اون علم و در اون فن به مسئله معروف شده بود که به هیچ وجه حلش ممکن نیست. یک ساعت و نیم معلم در مورد این مسئله سخن می گفت و کاملا توضیح داد که این مسئله به هیچ وجه حل شدنی نیست. کلاس درس تمام شد و این شاگرد زرنگ تازه از خواب برخاست. از همه جا غافل نگاهی کرد به تخته، دید که مسئله روش نوشته شده با جزئیات و فروع بسیار زیادی. با خودش خیال کرد که احتمالاً مثل هر روز معلم تکلیف فردای بچه‌ها رو روی تخته نوشته. لذا شروع کرد و همه مسئله رو با تمام جزئیاتش و تمام ریزکاری‌ها روی دفتر نوشت و رفت به خانه. شب نگاهی کرد به مسئله، یه 5 دقیقه 10 دقیقه مطالعه کردید، نه، این مسئله با یک نگاه اجمالی حل شدنی نیست.
گذاشت. بعدن دفتر رو باز کرد، مطالعهش کرد، بررسی کرد، دید که این مسئله تا به حال سابقه نداشته که مسئله اینقدر سخت و دشوار باشه. آخر شب عزمش رو جذب کرد که حتما این مسئله رو حل کنه. نشست به بررسی، تحقیق، مطالعه. یک ساعت گذشت، دو ساعت گذشت، نتونست حل کنه. اما چون میترسید که اعتبارش خدشه‌دار بشه در مدرسه و این شاگرد اول مدرسه از رتبهش کمی پایین بیاد، چون که بالاخره میگن چرا نتونستی حل کنی، میگه من خوابم رفته بود. خب این به کلاس این شاگرد نمیومد. لذا شب رو با بیداری سپری کرد و تا صبح بیدار ماند. بالاخره پاسی مانده به صبح توانست که اون مسئله رو حل کنه. فرداش رفت به معلم نشون داد. معلم گفت این چیه؟ گفت این حل همون مسئله که شما نوشته بودید. معلم گفت که من که گفته بودم این مسئله قابل حل نیست. شاگرد اما نمیخواست خودشو از تب‌وتاب بندازه، گفت که بله اما من سعی کردم و به حلش رسیدم و مسئله‌ای که همه دانشمندان اون رشته و فن در مقابلش عاجز مانده بودند، این دانش آموز نوپا و تازه کار توانست حلش کنه. چرا؟ چون که همه نیرو و توانی که داشت رو بسیج کرد تا اینکه این مشکل رو از سر راهش برداره. همت اگر پای به میدان نهد، پشه بیبال همایی کند. همت اگر سلسله جنبان شود، مور تواند که سلیمان شود. بله این نیرویی است که در جان و تن انسان قرار داده شده. اتز اما انکه جرمان صغیر فکر میکنی چیز بی اهمیتی هستی، ناچیزی هستی. یکی از دانشمندان بزرگ که خیلی از اختراعات امروزی مرهون زحمات ایشونه و مرهون اختراعات و اکتشافات ایشونه، بعد از فوتش ذهنش رو بررسی کردن، مغزش رو زیر دستگاه گرفتن، دیدن که این آقا فقط 2% یا 3% از توانایی های مغزش استفاده کرده و باقی بیکار مونده. خب انسان چه گنجایشی داره ولی چقدر زحمت میکشه. هر فرصتی که بر آدم پیش میاد، چه فرصت کوچک چه فرصت بزرگ، باید از اون نهایت بهره رو ببره و روی این روح و جانش کار کنه تا اینکه به درجات بالا برسه. شما ببینید فرزند امام مجتبی حضرت قاسم علیه السلام که از شهدای کربلا بود، چقدر به روی خودش کار کرده بود، چقدر زحمت کشیده بود که در راه خدا، در راه حق به عمویش میگوید عمو جان، کشته شدن در راه تو که راه حق است و راه خداست، برای من فرزند، برای من کودک 14 ساله از اثر شیرین تر است. این چه نیرویه، چه توانیه که یک پسر بچه نوجوان به این درجه رسیده. هر فرصتی که بر آدم پیش میاد باید از اون نهایت بهره رو بره تا به قله های کمال و معرفت برسه. با این حال بسیار جای تأسف داره اگر آدم این نیروی بزرگی رو که داره تلف کنه و در ترقی جوهره وجودیش استفاده نکنه. افرادی هستند که سنشون بالا میره، پای در عمر میگذارند ولی با عهد شباب و جوانی هیچ فرقی نکرده، به غیر از این که بی‌اعصاب‌تر شده، ناتوان‌تر شده، هیچ فرقی شما درش نمیبینی. چه
چرا؟ چون که هر فرصتی که براش پیش میمده این پشت میکرده بهش، خوبی در خونش رو زده، آقا بیا بهشتی شو، بیا انسان شو، اما جواب رد به سینش میزنه. حر ابن یزید ریاحی بعد از اینکه تصمیم گرفت به سپاه امام حسین به پیوندد، سراغ چند نفر رفت که اونها رو با خودش بکشون. اولش رفت سراغ پسر برادرش، گفت عمو جان دنیا دنیایی نیست که آدم درش نمیر باشه و تا آخر بمونه، بالاخره این دنیا از بین میره. ان الناس عن هذه الدنيا راحل، آدم ها از این دنیا یه روزی میرن. و کرامات الدنيا زائله، هر خوبی هر قشنگی که در این دنیا میبینی یک روز از بین میره. فلعلنا نفوز به شهاده، شاید ما با شهادت سعادتمند شویم. و نکون من اهل السعاده، سعادتمند بمیریم تا روز قیامت مردم به ما درود بفرستند و از آزاد مردی ما سخن بگویند. اما پسر برادرش قبول نکرد. الخیرو ترق بابه، خوبی اومد گفت پاشو با من بیا، اما نپذیرفت. از اون طرف پسر خود حر به نام یا علی یا بکیر، این وقتی پدرش بهش گفت، گفت عجب طرح خوبی دادی پدر جان، ممنونتم که من رو نجات دادی. یکی فرصت رو پس زد، یکی قبول کرد. مرحوم شیخ حسین دمستانی در این مورد شعری دارد بسیار زیبا، قصیده بلندی، من چند بیت از ابیاتش رو خدمتتون عرض میکنم که بسیار عبرت انگیز هست. ایشون میفرماید من یلهه المردیان المال و العمل لم یدر ملمنجیان العلم و العمل. اگر شخصی به وسیله ثروت و به وسیله آرزو غافل شد و اینها مستش کرد و مدهوش شد، دیگه نمیدونه که راه حل چیه، دیگه نمیدونه چه چیزه که او رو نجات میده. بهش خود شیخ میگه، میگه لم یدرم المنجیان، نمیدونه چه چیزی نجاتش میده که چیست؟ العلم و العمل. آدم در صورتی از ثروتش بهره مند میشه و استفاده تمام میکنه که دانش داشته باشه، و الا اون ثروت رو به باد میده و از بین میبره. و از آن طرف آرزو در صورتی خوب است که از همین الان انسان شروع به کار کند و فرصتها رو از همین الان غنیمت بشماره. خود رشد نفس که من مرآت عقل که لا بالوهم من قبل ان یقتال که الاجلو. اگر میخوای پیشرفت کنیم، اگر میخوای شخص موفقی باشی، برو سراغ عقلت، برو سراغ وجدانت، ببین چی میگه، نه سراغ اوهام و خیالات و فکرهای باطل و بیهوده. یا منفق العمر فی عصیان خالقیه افق فانک من خمر الهوا ثملو. ای کسی که این عمر گرانبها و ارزشمند رو داری صرف میکنی در چی؟ در گناه و سرپیچی از خالق، از خدا و پروردگارت، کسی که تو رو به وجود آورده. بیدار باش، به هوش بیا، از این غفلت درا. چرا که هوای نفس و خواسته های حیوانی و شهوانی تو عقل رو از تو ستانده و تو رو مست و بی عقل کرده. بیدار شو. تعصیه لا انت فی عصیانه و جلو،
من العقاب ولا من منه خجلو. میگه خدا رو گناه میکنی، نه از عذابش، نه از حسابرسیش، نه از کیفرش ترس داری و نه از لطفی که به تو کرده شرمنده ای. بی هیچ نیازی به تو، به تو وجود داده، به تو این کمال بزرگ رو داده، تو میایی در مقابلش قد علم میکنی، سرپیچی میکنی از فرمایشاتش، از فرامین و دستوراتش. انفاس عمرک اثمان الجنان، در این بیت کولاک کرده شاه بیت این قصیده، این قسمته. انفاس عمرک اثمان الجنان فهل تشری بها لهبا فی الحشر یشتعلو. این نفس هایی که تو میزنیم، این عمری که داری صرف میکنیم، یک سرمایه ایه که میتونی باهاش بهشت رو بخری، میتونی از جنت الهی به وسیله این نفس ها بهرمند شوی. ولی که تو میای با این سرمایه بزرگ و گرانبها در چه راهی استفاده میکنی؟ در راه خریدن دوزخ. انفاس عمر که اثمان الجنان فهل تجری بها لهبا فی الحشر یشتعلو. تشحب المال حرصا و هو منتقل و انت عنه برغم من که تنتقلو. هی حرص میزنی که این پول و ثروت رو بر خودت جمع کنی، در راه خیر ازش استفاده نمی کنی، به فقیر نمیدی، به یتیم نمیدی، اگرم یک راه خیری برات باز شد ازش فرار میکنی، خدا در مقابل پات گذاشت، از اون گریزان میشیم. خب پول جمع کن، جمع کن، جمع کن، آخرش تو رو به زور از این پول جدا میکنن. بالاخره انسان رو به زور میبرند. وقتی که مهلت تمام شد هی اصرار میکنی، التماس میکنی خدا منو برگردون، رب برجعون. چرا؟ لعلی اعمل صالحا، خدای منو برگردون، شاید کار خوب کنم، شاید یه یا حسین دیگه بگم، شاید عشق دیگری بریزم. اما در جواب میگویند کلا، نه خیر، انها کلمتون هو قائلها. این یه حرفیه، یه خیالیه که تو میگی اما هیچ وقت جامعه عمل به آن پوشانده نمیشود. نتیجه سخن، انسان باید سعی کند از تک تک فرصتهایی که براش پیش میاد که کوچکترینش همین نفسهاییه که میکشه، تک تک این نفسهایی که آدم میکشه یک فرصته که خدا بهش داده. این فرصت های پیش آمده از اونها به بهترین وجه استفاده کنه. و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.